امشب در 24 گزارش میدل ایست آی از نزدیک شدن تهران و واشنگتن به یک توافق موقت. کاخ سفید اما با رد این گزارش‌ها اونها رو غلط و گمراه کننده خونده. The United States and Saudi Arabia together with the GCC are also focused on Iran's destabilizing influence. تأکید آمریکا و شورای همکاری خلیج فارس بر مقابله با اقدامات ایران در منطقه. بلینکن گفته رفتارهای بی‌ثبات کننده جمهوری اسلامی زیر نظره. طرح تازه دو حزبی در سنا برای افزایش فشار بر جمهوری اسلامی. سناتورها میگن باید راه فروش پنهانی نفت رو برای ایران بست. و توسعه پهپادهای انتحاری ایران به کمک محققان بریتانیایی. گزارش نشریه جویش کرونیکل میگه دست کم 11 دانشگاه دخیلن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نشریه میدل ایست آی میگه آمریکا و ایران در نتیجه گفتگوهایی که در خاک آمریکا صورت گرفته به یک توافق موقت نزدیک شدند. به گزارش این نشریه در این توافق ایران غنیسازی اورانیوم 60% و بالاتر از اون رو متوقف و با آژانس همکاری میکنه. در ازای اون میدل ایست آی نوشته تهران اجازه داره روزانه تا 1 میلیون بشکه نفت صادر کنه و دارایی‌های مسدود شده‌اش رو به دست بیاره. بنابراین گزارش رابرت مالی به نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل گفته رئیس جمهوری بایدن قصد بازگشت به نسخه اصلی برجام رو نداره و هشدار داده که اگر ایران غنیسازی 90% اورانیوم رو شروع کنه کنترل مسئله هسته ایران از وزارت خارجه به وزارت دفاع منتقل میشه. با این حال کاخ سفید گزارش این نشریه رو غلط و گمراه کننده خونده و احتمال رسیدن به توافق موقت با ایران رو در آینده نزدیک رد کرده. سمیرا قرای همکارم از کاخ سفید با ماست. سمیرا تو با هم کاخ سفید هم وزارت خارجه آمریکا دائم در مکاتبه هستی. آیا این چیزی که در واکنش به این گزارش گفتن به نظرت رد کامل هست یا یکی از اون جواب‌های دیپلماتیکی که راه رو باز گذاشتن؟ رد کامل هست فرداد و نکته جالب اینه که آنقدر تکذیبیه وزارت خارجه زود آمد که من حتی کامل مقاله میدل ایست آی رو هنوز نخونده بودم که تکذیبیه وزارت خارجه آمد که 2 تا جمله بسیار ساده داشت و اینکه مشخصاً گزارش میدل ایست آی رو یک گزارش کذب و تحریف کننده افکار مینامید و بروز هر گونه توافق موقت با جمهوری اسلامی رو هم سراسر کذب و شایعه مینامید. یعنی همین 2 بند رو داشت تکذیبیه بسیار محکمی رو وزارت خارجه منتشر کرده. اما خود گزارش اول بعد این رو بگیم، این نکته بسیار مهمی است که بر اساس 2 منبع از داخل ایران این گزارش تهیه شده. یک منبع از مقام‌های رسمی جمهوری اسلامی است و دیگری کسی است که به مذاکرات نزدیکه. حالا این مذاکراتی که میدل ایست آی داره راجع بهش صحبت میکنه یک مذاکرات مستقیمی است بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی که اینجا در خاک ایالات متحده بین رابرت مالی کسی که نماینده ویژه رئیس جمهوری آمریکا در امور ایرانه و آقای ایروانی که نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحده انجام شده. دیدار این افراد در فوریه سال گذشته میلادی در زمستانی که پشت سر گذاشتیم رو ما خودمون به شکل اختصاصی این خبر رو منتشر کردیم که آقای مالی و آقای ایروانی با هم دیدار انجام دادند. اون زمان وقتی از وزارت خارجه راجع به محتوای این دیدارها پرسیدیم بخش زیادیش رو نسبت دادن به بحث زندانیان 2 تابعیتی. اما حالا میدل ایست آی میگه که این گفتگوهای مستقیم که به خواسته آقای مالی بوده که رو در رو بشینند با هم صحبت بکنند اینجا در خاک آمریکا بوده و راجع به یک توافق موقت بوده. این که 2 نفر یک ایرانی و یک آمریکایی با هم در خاک آمریکا مستقیم صحبت بکنند مسئله تازه است و مسئله است که به هر حال باورش تا حدودی سخت است به خاطر جهتگیری که علی خامنه‌ای داره نسبت به مذاکرات مستقیم با ایالات متحده و میدونیم که به هیچ عنوان پیش از این زیر بار مذاکره مستقیم با ایالات متحده نرفته. پس این یک نکته است که اینها اینجا با هم دیدار کردند، به یک توافق موقت دست پیدا کردند، توافق موقت رو بردن به مقام‌های بالادستی تا ببینن میتونن رضایت رو بگیرند یا نه. 2 نکته مهمی که از ایالات متحده وجود داره این هست که گفته میشه در گزارش میدل ایست آی که آقای مالی به آقای
روانی گفته که جو بایدن به هیچ وجه حاضر نیست که به برجام برگرده و به کل برجام رو از دستور کار خارج کرده. این نکته بسیار مهمی است که اعلام کرده. و دیگری اینکه اگر جمهوری اسلامی دست به غنیسازی 90% و به بالا بزنه، پرونده هسته ایران دیگه از وزارت خارجه میاد بیرون، میره به پنتاگون، میره به وزارت دفاع و خب میدونیم که معنیش چه هست. اما توافق موقتی که صحبت میشه شبیه چیزی است که رسانه‌های اسرائیلی در یک هفته گذشته راجبش صحبت کردن. چند جزئیات تازه داره. اولیش این هست که راجب غنیسازی 60% صحبت میشه. اون چیزی که از ایران میخوان اینه که غنیسازی 60% و 60% به بالا رو به کل منتفی بکنه و در ازای اون ما پیشتر گفته بودیم که معافیت تحریمی بگیره. حالا میدلیستای میگه در ازای اون قراره که جمهوری اسلامی بتونه روزانه 1 میلیون اشتباه کردم ماهانه 1 میلیون بشکه نفت صادر بکنه که چیز جذاب بعیده برای جمهوری اسلامی باشه، چون که همین الان در دورانی که بایدن روی کار آمد جمهوری اسلامی این میزان صادرات نفتی رو داره انجام میده. فقط مسئلهش اینه که این پول رو بتونه دریافت بکنه، نفت خودش رو دیگه خیلی ارزون نفروشه، چون میدونیم با تخفیف‌های کلان نفت خودش رو داشت به شکل غیرقانونی میفروخت. اما بحث اینه که در حال حاضر روسیه هم تحت تحریمه. اگر جمهوری اسلامی بخواد نفت رو گرونتر بفروشه با مجوز ایالات متحده، خب روسیه با نفت ارزانتر میتونه بازار رو اشباع بکنه. و این نکات تازه است که فرداد میدلیست آی داره از این توافق موقت ارائه میده، ولی خب وزارت خارجه خیلی سریع این رو تکذیب کرده. ممنونم از تو سمیرا قرای، همکارم از کاخ سفید. وزیر خارجه آمریکا ساعتی پیش در نشستی با مقامات سعودی گفته واشنگتن به حفظ امنیت متحدانش در خلیج فارس متحد میمونه. آنتونی بلینکن گفته حضور آمریکا در منطقه به این معنیه که این کشور در شراکت راهبردی با کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس سرمایه‌گذاری عظیمی کرده. بلینکن اولین باری که بعد از بهبود روابط تهران و ریاض به عربستان سفر کرده او در نشستی با اعضای شورای همکاری خلیج فارس گفته آمریکا و این شورا به دنبال راه حلی برای پایان جنگ یمن هستند و رفتارهای بی‌ثبات کننده ایران به گفته او از جمله توقیف نفتکش‌ها در آبهای بین‌المللی رو زیر نظر دارند. آمریکا و عربستان سعودی همراه با شورای همکاری خلیج فارس بر نفوذ بی‌ثبات کننده ایران در منطقه از جمله حمایت این کشور از تروریسم و گروه‌های شبه نظامی، توقیف نفتکش‌ها در آبهای بین‌المللی و تشدید تنش‌های هسته‌ای متمرکز هستند. ایالات متحده همچنین بر این باور است که دیپلماسی با پشتوانه فشار اقتصادی، بازدارندگی و همکاری قوی دفاعی بهترین راه مقابله با اقدامات خطرناک ایران است. ما از تلاش‌های عربستان سعودی برای تنش‌زدایی و تثبیت روابط حمایت می‌کنیم. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. آقای سمیعی، از کارهایی که سعودی‌ها در این اواخر کردن مثل روابط دیپلماتیکشون رو دوباره با جمهوری اسلامی احیا کردن، مثل نزدیکی به چین، حتی دعوت از مادورو رئیس جمهوری ونزوئلا، این تصویر میده که شاید همه به قول غربی‌ها تخم مرغ‌هاشون رو در یه سبد دارن نمیذارن. چقدر فکر میکنید که سفر آقای بلینکن حالا میتونه دوباره اون روابط سنتی عربستان و آمریکا رو احیا بکنه؟ با درود به شما و مردم شجاع ایران، این رو بایستی عرض بکنم که عربستان در حال حاضر خودش رو در نقطه قوتی میبینه. چرا؟ چون آقای بایدن قبل از اینکه کار ریاست جمهوری رو آغاز بکنن گفته بودند که ما دولت عربستان رو به یک دولت مطروده تبدیل خواهیم کرد. چرا؟ به خاطر مسئله قتل آقای خاشقجی و گفته بودند که ما می‌خواهیم حمایت از حقوق بشر داشته باشیم. همه اینها حرف‌های خوبی هست، اما واقعیات روز چیز دیگری رو به آقای بایدن ثابت کرد. یک، مسئله گران شدن نفت، دوم مسئله تخاصم روسیه و اوکراین که باعث شد قیمت نفت باز بیشتر بشه. امریکا درخواست کرد که یا عربستان تولید رو بیشتر بکنه یا قیمت‌ها رو پایین بیاره. عربستان هیچ کدوم از اون کارا رو نکرد به خاطر اون خصومتی که پیش آمده بود. عربستان در حال حاضر یک باجگیری سیاسی رو هم بدش نمیاد که از امریکا داشته باشه، چون میبینه که امریکا با مسائل اوکراین سرش گرمه و نمیخواد روابط خودش رو در خاورمیانه از دست بده. این از یک طرفه، ولی از طرف دیگر عربستان یا سایر کشورهای حوزه خلیج فارس هم میدونن با کشوری مثل چین رابطه دراز مدت نمیتونن داشته باشن. رابطهشون فقط به صورت کوتاه مدت و غیر استراتژیک هست. برای رابطه استراتژیک با امریکا
کوشش میکنن که یک بدبستانی بکنن. این هم یکی از اونهاست و سفر آقای بلینکن در حقیقت یک دست نیاز دراز کردن به طرف عربستان هست که ما در حال حاضر نیاز به کمک و همکاری شما داریم. عربستان هم بدش نمیاد که این کارو بکنه، فقط میخواد امتیازات بیشتری بگیره. یکی از نکاتی که وزیر خارجه آمریکا در این سفر بهش اشاره کرد مقابله با اقدامات ایران به خصوص توقیف نفتکش‌ها هست. میدونیم که اماراتی‌ها هم از این موضوع نگران هستند. گزارش‌های وجود داره که حتی ناراضی بودن از اقدامات ناکافی ایالات متحده. چقدر فکر می‌کنید که ممکنه یک اقدام جدی‌تری بکنن برای حفظ امنیت کشتی ایرانی در منطقه؟ من فکر می‌کنم امریکا بسیار بسیار جدی به این مسئله نگاه بکنه، به خاطر اینکه علیرغم عدم علاقه‌ای که امریکا به حضور پولدارهای روسیه در امارات متحده برای سرمایه‌گذاری هست، ولی از طرف دیگه رابطش با عربستان و رابطش با کشورهای حوزه خلیج فارس به خاطر تحت فشار گذاشتن جمهوری اسلامی بسیار مهم هست. پس امریکا اقدامات بسیار جدیتری رو در منطقه خواهد داشت و حتی من این رو میتونم پیش بینی بکنم که اگر جمهوری اسلامی یک بار دیگه بخواد نفتکش‌ها رو تعرضی بهشون بکنه، امریکا برخورد سخت‌تری از خودش نشون ولی تا به حال ندیدیم این همه مدت نفتکشایی رو که ایران توقیف کرده یا کشتی‌های باری رو که توقیف کرده، تا به حال ندیدیم که آمریکایی‌ها واقعاً اقدام جدی بکنن یا حتی دست به اسلحه بشن. چه هستش که اینقدر هزینه میکنن برای اینکه میگن میخوایم آبهای منطقه رو امن نگه داریم ولی هیچ وقت هم اقدام عملی انجام نمیدن؟ نکته جالبی رو اشاره میکنید. این به خاطر این هست که جمهوری اسلامی با این باجگیری هایی که انجام میده فقط و فقط امریکا نیست، کشورهای غربی رو تحت فشاری میگذاره که اونها از یک طرف میگن ما حامی حقوق بشر و حامی روابط دوستانه هستیم، از طرف دیگه اگر بخوان از روابط خصمانه استفاده بکنن جمهوری اسلامی باز دست بالا رو میتونه داشته باشه. به همین خاطر است. ولی صبر و تحمل کشورهای غربی هم حد و اندازه‌ای داره و جمهوری اسلامی نباید از اون سوء استفاده بکنه. ممنونم از شما. شاهین سهمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو. گروهی از سناتورهای آمریکایی طرحی رو برای افزایش تحریم‌ها علیه خریداران نفت ایران برای فشار بیشتر بر حامیان مالی جمهوری اسلامی تهیه کردند. با این طرح که توسط مارکو روبیو و جک روزن سناتورهای جمهوری‌خواه و مگی حسن سناتور دموکرات تهیه شده، از پهلوگیری کشتی‌های نفتکش ایرانی در بنادر جلوگیری میشه. همینطور خریداران غیرقانونی نفت ایران و حامیانش با مجازات و تحریم‌های سخت‌تری مواجه میشن. تامی تابرویل سناتور ایالت آلاباما در گفتگو با همکارم آرش علایی از توقیف نفتکش ایرانی سوئز راجان از طرف وزارت دادگستری آمریکا استقبال کرد. خب من میدونم که ایران 2 نفتکش داشته که در انتظار عبور از کانال پاناما بودن. اونا چند ماهه که در صفن. دولت بایدن باید تو این موضوع مداخله کنه و ایران رو در قبال اون چه که انجام میده پاسخگو نگه داره. بدیه که اون چه که کاری که ایران انجام میده کاملا برعکس تمام ارزش‌هایی که اکثر ما در اینجا براش ایستادیم. آرش علایی از کنگره همراه ما. سرش تو خودت به خلیج مکزیک رفتی همین هفته پیش و در مورد این کشتی کلی گزارش تهیه کردی، واکنش سناتور هم شنیدیم. چقدر این طرح جدید اگر به تصویب نهایی برسه میتونه اقدامات این چنینی و فشارهای این چنینی رو بر نفتکش‌های ایرانی بیشتر کنه؟ ببین الان به نظر میاد که دولت بایدن گزینه‌های زیادی در اختیار داره برای اینکه بخواد با جمهوری اسلامی روبرو بشود. از یک طرف ادامه دادن به اون سیاستی است که در واقع کاخ سفید روش رو برمیگردون به فروش نفت غیرقانونی جمهوری اسلامی که این 1-2 سال ادامه داشته است و میدونیم انتقاداتی هم از طرف جمهوری خواهان به دولت بایدن شده بود. دولت بایدن این گزینه رو داره که هنوز به این داستان ادامه بده. اجازه بده جمهوری اسلامی بیاید و نفت مردم ایران رو بهش در واقع با تخفیف بسیار کلان به مال مردم ایران آتش بزند و بفروشد و حالا یک آب و باریکه‌ای داشته باشه تا فعلا نجات پیدا بکنه. گزینه دیگر برای دولت بایدن همینی است که الان انجام داده است، یعنی اینکه برود سراغ نفتکش‌های جمهوری اسلامی و اون تانکرهایی که به اسم شبکه تانکرهای اشباح ما میشناسیم. اینا تانکرهایی است که ایالات متحده، نه تنها ایالات متحده، خیلی شرکت‌های خصوصی هم میدونن دقیقاً کجا هستن این تانکرها، در هر زمان از طریق ماهواره‌ها دارن رصد میشوند و حالا ممکن است که در تنگه هرمز
و در دریای عمان حالا بیایند و کشتی‌های و قایق‌های تندروی جمهوری اسلامی مزاحمت ایجاد بکنن برای سری تانکرهای دیگه. ولی 100% مثل کیس سوئز راجان در آب‌های سنگاپور وقتی این تانکر رویت شد، اونجا قایق‌های کوچک سپاه پاسداران به اونجا نمیتونن برسن تا بخوان از این تانکرها حمایت کنن. یک سیگنال بسیار واضحی است که دولت بایدن الان دارد میفرستد هم به سنا، همونجوری که شنیدید سناتور تابرویل حتی اطلاعاتی داد در این مورد که ما هم حتی نمیدونستیم، یعنی ایشون میدونست که 2 تا دونه تانکر جمهوری اسلامی الان در کانال پاناما هست که منتظرن که رد بشوند و به نظر میآید که در این زمینه سنا، حداقل سناتور تابرویل اطلاعات بروزی دارد و دولت امریکا این گزینه‌ها رو هنوز برای خودش حفظ کرده. غیر از اون هم من با سناتورهای دیگری هم که امروز صحبت کردم، از جمله سناتور منندز که رئیس کمیته روابط خارجه سناست و از مخالفین سرسخت جمهوری اسلامی است، و سناتور تیم کین، دیگر سناتور دموکرات که ایشون حالا خیلی با جمهوری اسلامی در اون حد مثل سناتور منندز سرسختانه باش برخورد نمیکنه، اما در این حال موافق جمهوری اسلامی هم نیست. پس بخش‌هایی از صحبت‌های من با سناتور منندز و سناتور تیم کین گوش کنید. این حرکت دولت بایدن رو تحسین میکنم و امیدوارم بقیه تانکرهای نفتی جمهوری اسلامی هم توقیف بشن. به نفع آمریکاست که به جمهوری اسلامی این پیغام رو بفرسته که نخواهند تونست با دور زدن تحریم ها از فروش نفت منفعتی ببرن. نه تنها این حرکت رو تشویق میکنم، بلکه امیدوارم تداوم هم داشته باشه. فکر می‌کنم حرکت قدرتمندی بود. سیاست‌های خصمانه جمهوری اسلامی به خصوص فرستادن سلاح و پهپاد به روسیه در حمایت از جنگ غیرقانونی علیه اوکراین و رفتارشون با مردم ایران و مردم منطقه داره هر روز بدتر و بدتر میشه و به همین دلیل من از این حرکت دولت بایدن حمایت می‌کنم. سناتور روبیو و سناتور روزن در حال ارائه لایحه‌ای برای تحریم بیشتر نفت ایران هستند، به ویژه شرکت‌هایی که در چین فعالند و نفت رو خریداری می‌کنند. آیا از این طرح حمایت می‌کنید؟ شنیدم که این طرح در حال ارائه است، اما هنوز متنش رو ندیدم. بنابراین تا زمانی که متن اصلی رو نبینم نمیتونم در قبالش موضع‌گیری کنم. آرش علی همچنان از کنگره همراه ماست. از اون چیزی که من دارم برداشت میکنم به خصوص بر اساس مصاحبه‌ای که تو امروز در کنگره انجام دادی، به نظر میاد که طبیعتا خب جمهوری خواها بیشتر، ولی دموکرات‌ها هم دارن حمایت میکنن از طرح این چنینی. حالا جزئیاتش طبیعتا مهمه، ولی در کلیات به نظر همه یک صدا هستن. ببینم مثلا در مورد سناتور تیم کین، سناتور ایالت ویرجینیا است. ایشون جزو افرادی بوده که از نوعی توافق اتمی با جمهوری اسلامی حمایت می‌کرده است همیشه، و به خاطر همینم زیر انتقاد حداقل بخشی از ایرانی آمریکایی‌هایی بوده است که در ویرجینیا به ایشون بارها رأی دادن بودند. ایرانی آمریکایی‌هایی که در همین کنگره به من نزدیک شدن، گفتن از تا حالا به سناتور تیم کین رأی می‌دادن و واسش نامه نوشتن و گفتن اگر از خیزش انقلابی مردم ایران حمایت نکنه، حمایت خودشون از دموکرات‌ها قطع خواهند کرد، دیگه به این سناتور رأی نخواهند داد. بنابراین یک نفس راحتی هم افرادی مثل سناتور تیم کین میتونن بکشن که بگوین بفرمایید ما داریم نفت جمهوری اسلامی رو هم تحریم میکنیم و نه تنها تحریم میکنیم بلکه میریم سراغ که بخوایم باهاشون برخورد بکنیم. و در مورد سناتور منندز هم بگویم ایشون از روز اول موافق وارد شدن دوباره به توافق اتمی با جمهوری اسلامی نبود و به شدت به دنبال این بود که بخواد تحریم‌ها علیه صنعت نفت جمهوری اسلامی برپا بشه. و بنابراین الان امروز که من از ایشون سوال کردم گفت تشویق میکنه، نه تنها تشویق میکنه، عین جملهشون این بود است که از هر طرحی که جلوی غارت منافع مردم ایران رو بگیره به نفع جمهوری اسلامی حمایت میکنه. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. نشریه جویش کرونیکل در گزارشی از کمک دانشگاه‌های بریتانیا به توسعه برنامه پهپادی و جت‌های جنگنده ایران خبر داده. بر اساس این گزارش دست کم 11 دانشگاه بریتانیا از جمله کمبریج و امپریال کالج لندن به جمهوری اسلامی در این پروژه کمک کردند. در یک پروژه محققان بریتانیایی برای بهبود عملکرد پهپادها در پروژه دیگر به افزایش مانور و هدایت جت‌ها در کاربردهای نظامی کمک کردند. نمایندگان ارشد پارلمان بریتانیا با ابراز نگرانی خواهان تحقیقات در زمینه انتقال این فناوری‌ها به جمهوری اسلامی شدند. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل، با مساق آریان شگفت‌انگیز اینطور نیست در حالی که غرب اینقدر نگران
فعالیت‌های پهپادی ایرانه، گزارشی میاد که دانشگاه بریتانیا حالا مستقیم یا غیر مستقیم دارن کمک میکنن به برنامه پهپادی ایران. از جهاتی ممکنه، ولی این گزارش جویش کرانیکل رو به باور من باید با قید احتیاط تلقی کرد، با اون تیتری که زده و به اضافه اینکه بریده‌هایی از تحقیقات و مقالات مشترک یا منفرد رو اینجا اونجا آورده و اگر درش ذکر شده که این مثلا کاربرد نظامی داره اون رو برجسته کرده. بنابراین من امیدوارم که جویش کرانیکال که این یعنی داره میگه که 11 دانشگاه از جمله دانشگاه کمبریج و ایمپریال کالج و کرانفیلد و دانشگاه نورثامبریا در نیوکاسل، دانشگاه گلاسگو، کلی از دانشگاه رو نام برده و همه اینا رو به نحوی برده زیر سوال که دارین شما با جمهوری اسلامی همکاری میکنید. برای نمونه ببینید میگه که یک دانشگاه بریتانیا با همکاران ایرانیشون در مورد سیستم کنترل موتورهای جت با هدف افزایش قابلیت مانور رو زمان واکنشی آنها تحقیقاتی انجام داده. خب که چی؟ موتورهای جت یا اینکه مثلا در موتورهای فرض بکنید دو زمانه، بله بیشتر پهپادهای ایرانی، پهپادهای شاهد موتورهای دو زمانه دارن، ولی اینا تحقیقات علمیه. یا اینکه در جای دیگه میگه که برخی از دانشمندان در بریتانیا در زمینه پهپاد به عنوان یک پلتفرم با ایستگاه متحرک برای افزایش بعد سیستم‌های مخابراتی تحقیقاتی انجام دادن. خب این میتونه کاربرد نظامی داشته باشه ولی کاربردهای دیگر هم داره. یعنی تمام این بریده هایی رو که آورده، یا در مورد مثلا آلیاژها میگه که پژوهش‌های انجام شده در مورد آلیاژهایی که قابل استفاده است در هواپیماهای نظامی و روکش‌های مختلف برای ارتقای و به طور کلی مقاومت ورقه‌های مثلا زرهی. خب این یک کاربرد نظامی داره، ولی در مورد هواپیما ممکنه کاربرد نظامی نداشته باشه. بنابراین میفهمم، ولی در مورد مثلا مغولستان و مالزی که حرف نمیزنیم، در مورد کشوری حرف میزنیم که در کنار کره شمالی و چند کشور دیگه به هر حال خصومتی جدی داره با دنیای غرب و تهدیداتی ایجاد میکنه در منطقه. طبیعی هستش به گمانم که خیلی ها نگران باشن، اینطور نیست؟ همینه اون کاری رو که داره جمهوری اسلامی میکنه، کمک‌های نظامی رو که داره ارائه میده به اوکراین، برده تمام این تحقیقات زیر سوال. ولی بذارید یه نکته اساسی رو اینجا من بگم. تمام این دانشگاهایی که کارشون رو زیر سوال برده، اول در مورد سخنگوی خود دولت بریتانیا که به جویش کرانیکال گفته ما همکاری رو، هر نوع همکاری رو که به امنیت ملی ما صدمه بزنه نمیپذیریم. سیستم پذیرش ما خیلی سفت و سخته و پژوهش‌هایی رو که بریتانیا انجام میده این رو سعی میکنه که از تهدیدهای همیشه در حال تغییر جهان این رو ما مصون بداریم. یا اینکه سخنگوی دانشگاه کرانفیلد از شیوه کاری خودش دفاع کرده و گفته که به هیچ وجه این گونه نیست. سخنگوی دانشگاه نورثامبریا در همین نیوکاسل ما گفته ما اطلاعاتی در اختیار داریم ولی اینا رو بررسی میکنیم، در حال حاضر هر گونه کامنتی ناصواب خواهد بود. ایمپریال کالج هم گفته اصلا تمام پژوهش‌های ما بر پایه مقررات، بر پایه یک کدهای اخلاقی است. ما در قبال امنیت ملی بریتانیا اهمیت فوق‌العاده قائل هستیم و مسئولیت داریم. دانشگاه گلاسگو هم همینطور. بنابراین ضمن این که ممکنه کوتاهی‌های اینجا و اونجا شده باشه، ولی همینطوری نیست که هر دانشگاهی هر دانشجوی ایرانی رو که برای دکترا میاد اینجا قضا قوتکی بگیره و بیاره بگه بسیار خوب بشین اینجا در مورد پهپادهای ایرانی پژوهش انجام بده. یه مقرراتی داره و یک سیستمی داره، ولی این کاری رو که به باور من داره جویش کرانیکال میکنه که ممکنه بعضی از چیزاش درست باشه، این برای فشار آوردن به دولت بریتانیاست که سپاه پاسداران رو ببره زیر تحریم. و به همین جهت ما دوباره تکرار میکنم، امیدوارم که این تحقیقات
جویش کرانیکال گسترده باشه، در اختیار همه بذاره که مردم متوجه بشن، نه اینکه بریده ها رو در اینجا بذاره. و در این حال باید باز هم منتظر پاسخ دانشگاه‌های دیگه باشیم که کار اینها رو زیر سوال برده. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. بلومبرگ میگه بسیاری از نخبگان روسی از پیروزی پوتین در اوکراین ناامید شدن. گزارش میگه که حتی بعضی حامیان این جنگ هم به افزایش توان در اوکراین باور دارن و در مورد چشمانداز آینده روسیه در این جنگ دچار تردید شدن. اونها باور دارن شرایط جنگ در اوکراین برای مسکو از بنبست فعلی بهتر نمیشه. به گفته 7 نفر از کسانی که از رسانه بلومبرگ خواستن اسمشون فاش نشه، بسیاری از نخبگان سیاسی و تجاری روس از جنگ خسته شدن و خواهان توقف اونن، اگرچه اونها تردید دارن که پوتین جنگ رو متوقف کنه. به نوشته این رسانه، در حالی که هیچ کس حاضر نیست به ولادیمیر پوتین در مورد این حمله اعتراض کنه، اما اعتقاد مطلق به رهبری او در عمل در این کشور متزلزل شده. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام، با ماست. آقای عطابکی، می‌دونیم که روسیه مثلا مثل جایی شبیه به ایران نیست. بسیاری شخصیت‌های متمول داره، سرمایه‌گذاری‌های بین‌المللی دارن، گسترده در اروپا، در خاورمیانه، در چین، در ایالات متحده. چقدر فکر می‌کنید که این طبقه الیت متمول میتونن فشار بیارن بر آقای پوتین برای اینکه این جنگ رو به یک شکلی خاتمه بده؟ خب اجازه بدید بگم که دامنه فعالیت یا تاثیرگذاری این الیت اقتصادی بسیار بسیار محدوده. یعنی کسانی که لب باز کردن اینجا و اونجا به شکل بسیار بسیار بطیء به نقد رفتار آقای پوتین نشستن در جریان جنگ اوکراین، یک تاوان بسیار بزرگی پرداخت کردن. آقای عطابکی، حتما نباید لب باز بکنن، خیلی هاشون با پاهاشون دارن رای میدن، همین پولهایی که الان وارد امارات شده. اجازه بدید بگم که اینا واقعا وقتی که میاد پای عمل میاد، قانونی که دومای روسیه گذرونده و هر گونه اشاره نقد این جنگ رو ممنوع کرده و 15 سال حبس بریده برای این کار، بسیاری از کسانی رو که دلخوش هستن از این وضعیت و هیچ چشماندازی هم نمیبینن وادار به سکوت کرده. متاسفانه در صحنه سیاسی روسیه ما شاهد یک اپوزیسیون فعال نیستیم. بسیاری از کسانی که در حقیقت در این چند روز گذشته حتی به هواداری آقای ناولنی اومدن در خیابان دستگیر شدن و روانه زندان شدن. کسانی دیگه ای رو جلای وطن کردن مثل خودکوفسکی. و بنابراین آنچه که ما در صحنه سیاسی روسیه داریم یک وضعیت بسیار فلاکتباره. مردم هیچ آینده‌ای برای این جنگ نمی‌بینن. به درستی بلومبرگ اشاره کرده که چشمانداز بسیار ناروشن برای مردمی که گمان می‌کردن در یک هفته روسیه با پیروزی به این جنگ خاتمه میده، حالا بیش از یک سال گذشته هیچ طلیعه پیروزی رو نمی‌بینن، رویگردان شدن. اما صحنه برای بیان این اعتراض همچنان خالیه. در مورد حالا الیتا به کنار، افکار عمومی چه میدونیم؟ مردم کوچه و خیابان در شهرهای مختلف روسیه چطور است؟ چون میدونم تبلیغات گسترده ای الان برای ملیگرایی در روسیه در جریان هست، برای افکار عمومی. آیا فکر میکنید اونها همچنان پشت پوتین هستند یا افکار عمومی هم متزلزل شده الان؟ نه، آنچه که میدونیم تو شبکه‌های اجتماعی به چشم میخوره رویگردانی مردمه. نخست اینی که مردم در یک تردیدی به سر میبرن که آیا این وضعیتی که وجود داره قراره به کجا برسه. هیچ ویژنی، هیچ دیدی تو برای این جنگ متصور نیست که پوتین میخواد مردم روسیه رو به کجا ببره با این جنگ. به همین خاطر رفته رفته این رویگردانی رو ما در پچ‌های شبکه‌های اجتماعی میتونیم بشنویم. اما همونطور که اشاره کردم پوتین وضعیت رو به گونه‌ای سامان داده که اپوزیسیون یا باید روانه زندان بشه یا توسط عمال رمضان قدیروف در خیابان‌های مسکو و یا سن پیترزبورگ به گلوله بسته بشه. بنابراین یک نوع واهمه، ترس این اپوزیسیون هستش که نیاد به شکل فعال این کار رو بکنه. اما از سوی دیگه من تصویری که دارم بر اساس داده‌هایی که تو شبکه‌های اجتماعی میتونیم رصد کنیم اینه که این بی‌آیندگی این جنگ رفته رفته رو به گسترش. سپاسگزارم از شما. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام.
حسین خسرو علی وزیری بازیگر و کشتی کشکار ایرانی مشهور به شیخ آهنین در 81 سالگی اینجا در آمریکا درگذشت. حساب توییتری شیخ آهنین دیروز با اعلام این خبر نوشت او در آرامش درگذشته. کمپانی WWE متولی مسابقات جهانی کشتی کج علی وزیری رو یکی از قهرمانان افسانه‌ای این رشته خونده. شیخ آهنین اوایل دهه 70 میلادی کشتی رو به صورت حرفه‌ای در ایران آغاز کرد و بعد از مهاجرت به آمریکا وارد مسابقات کشتی کج شد. حسین خسرو علی وزیری 15 بار قهرمان مسابقات جهانی کشتی کج شد و در شماری از فیلم‌های سینمایی هم بازی کرده. بهرام سیفخانی قهرمان پیشین کشتی از گوتنبرگ با ماست. آقای سیفخانی، میراث او چه است در این صنعت؟ آقای وزیری طوری که بنده خوندم به 50 مبارز رینگی معروف امریکاست که دیگه در واقع میشه گفت در تاریخ این ورزش دیگه ماندگار شدن. چندین بار حدود 15 مرتبه قهرمان مسابقات رینگی امریکا شدن و این باعث محبوبیت خاصی شده بود برای ایشون. خود مسابقات کشتی کج اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنم، اما مثل کشتی فرنگی یا سنتی نیستش دیگه، طبیعتاً یک قصه نوشته شده ای داره، اینطور نیست؟ دقیقاً همینجوره، چون کشتی فرنگی در واقع رشته اصلی ایشون بود دیگه که در ایران ایشون مدال نقره مسابقات قهرمانی کشور رو گرفتن، بعد به امریکا مهاجرت کردن. ولی این یعنی همه چیز مشخصه، قبل از مسابقات همه چیز مشخصه، قوانین خاص خودشو داره و به این شکل معمولا قهرمان ها انتخاب شدن توی این رشته. این تصاویر ایشون رو الان داریم میبینیم، چهره خیلی به قول غربی‌ها با کاراکتری دارن. چقدر میدونیم در مورد پیشینه این شخصیتی که ساختن از خودشون و چرا اسم شیخ رو انتخاب کردن؟ ایشون البته یه مدتی هم در مسابقات با نام آیت الله برای ایشون انتخاب کرده بودن، شرکت کردن، ولی خب به خاطر پیشینه شرقی خودشون در واقع و پوششی که انتخاب میکردن ایشون، احتمالاً برای ایشون اسم شیخ آهنی انتخاب شده. سپاسگزارم از شما. بهرام سیفخانی قهرمان پیشین کشتی از گوتنبرگ. در پیشرفتی بزرگ، داروی جدیدی از شرکت آسترازنیکا مرگ و میر بیماران سرطان ریه رو در مراحل اولیه که تحت عمل جراحی قرار گرفته بودند به نصف کاهش داده. این دارو با نام تاگریسو در یک مطالعه بین‌المللی روی 682 بیمار آزمایش شده. احتمال مرگ ناشی از سرطان ریه در افرادی که به مدت 3 سال از این قرص استفاده کردند نسبت به افرادی که دارونما دریافت کردند 51% کمتر بوده. نویسنده اصلی این مطالعه گفته نتایج حدود 2 برابر بهتر از انتظارشون بوده. تاگریسو توسط FDA سازمان غذا و داروی آمریکا برای درمان سرطان پیشرفته ریه تایید شده، اما این مطالعه جدید نشون میده که میشه از اون برای جلوگیری از بازگشت بیماری در بیماران در مراحل اولیه هم استفاده کرد. محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی اینجا در استودیو با ماست. آقای عطاری، میدونیم که بیماری سرطان ریه بیماری جدی هست، بسیار کشنده است. 50% کاهش چشمگیر، اینطور نیست؟ واقعا این خیلی خبر خوبی هست، به خصوص این که همونطور اشاره فرمودید سرطان ریه بزرگترین عامل مرگ و میر در بین سرطان‌ها در کل دنیا هست. حالا هرچند که سرطان سینه بیشترین ریت رو از لحاظ تعداد مبتلایان داره، ولی به دلیل اینکه میزان مرگ و میرش کمتر از 30% هست، به اندازه سرطان ریه نمیتونه عامل مرگ و میر باشه. به همین جهت وقتی این دارویی که حالا اشاره فرمودید سازمان غذا و دارو هم سال 2015 این رو تایید کرده بود و سالهاست که داره استفاده میشه، ولی در مراحل پیشرفته بیماری. الان کاری که شرکت آسترازنیکا کرده این هست که تو مراحل اولیه این رو تست کرده. در بسیاری از کشورها هم این مطالعه انجام شده، یعنی از کشورهای آسیای شرق، خاورمیانه، آفریقا و آمریکا، و نهایتاً دیدن این نتیجه خیلی خوبی داشته و همطور که اشاره فرمودید کاهش مرگ و میر به نصف برای کسانی که فقط روزی 1 قرص در خونه بدون هیچ درمان دیگه، البته بعد از عمل جراحی و کیمیوتراپی اولیه، این رو استفاده بکنن. این نتیجه بسیار خوبی هست و میتونه بسیار امیدبخش باشه، به خصوص روشی که استفاده میکنه این قرص بر روی گیرنده هایی که اثر میکنه
تا جلوگیری کنه از رشد بیشتر سلولای سرطانی، این روشی هست که میتونه بعدها هم مورد استفاده قرار بگیره برای تولید داروهای بیشتر در این. میدونیم که مکانیزم این دارو چطور است، چطور مقابله میکنه؟ دقیقاً مقابلش روی اون رسپتورها یا گیرنده‌های اثر میکنه که باعث رشد بیشتر سلول میشن و باعث رشد سلولای سرطانی میشن و گاهن در موتاسیون یا جهش ها هم اتفاق میفته، به خصوص در افراد غیر سیگاری که این جهش ها بیشترین عامل بروز سلولای افزایش سلولای سرطانی هستن. این باز خیلی میتونه مؤثرتر باشه. چقدر در دسترس هست الان این دارو، با توجه به اینکه فرمودید FDA یا سازمان غذا و دارویی آمریکا قبلا برای سرطان‌های پیشرفته ریه اون رو تایید کرده، گمان می‌کنم بنابراین این دارو کم و بیش باید در بازار در دسترس باشه. در دسترس هست، البته نه برای ایران، هرچند که سال‌هاست در دسترس بوده، ولی در ایران در دسترس نیست، اما در آمریکا هست. مشکل اصلی قیمت بالای دارو هست که باید یه جور شرکت‌های دارویی، شرکت‌های بیمه رو مجاب کرد که اینها رو بتونن تحت پوشش قرار بدن و این خیلی میتونه خبر خوبی باشه برای ایرانی که علی‌رغمی که ما داریم می‌بینیم کاهش مرگ و میر در سرطان‌های ریه رو در دنیا شاهد هستیم، طی سال‌های گذشته در ایران ما افزایش میزان مرگ و میر در اثر سرطان ریه رو داریم که شاید این بتونه خیلی کمک کننده باشه و خب اگه بخوایم به دلایلش هم بپردازیم، در ایران دلایل متعددی هست که اگه وقت باشه خدمتتون هستم. حتما برمیگردیم به داستان ایران، ولی می‌خوام اینم ازتون بپرسم که می‌دونیم که این شرکت‌های داروسازی بزرگ مثل فایزر و آسترازنیکا در این دوران کووید 19 بسیار روی داروهایی که پیشینه mRNA دارن کار کردن و من این ور اونور در مقالات علمی میخونم که چقدر امیدواری‌های جدید وجود داره که از طریق همین فناوری بتونن داروهایی، حتی واکسن‌هایی برای بعضی از سرطان‌ها بسازن. دقیقاً اینها به عنوان شرکت‌های پیشرو هستند که دیگه اکتفا نمی‌کنن به روش‌های سنتی تولید دارو و همیشه سعی در پدید آوردن نوآوری‌های هستند و ما شاهدش هستیم، چه در جریان کرونا که خب اینا پیشتاز بودن و چه در جریان تولید داروهای اینچنینی همیشه دنبال روش‌های نوین هستند. این کار رو سال‌هاست که شروع کردن، هرچند گفتم که این سال 2015 حتی به تایید هم رسوندن، ولی باز هم روش کار کردن و صحبتی که خود تولید کنندگان کردن اینه که نتایج این آزمایش و این بررسی ها بسیار شگفت انگیز بوده و بیشتر از انتظارشون. حتی برگردیم به نکته که اشاره کردید در مورد ایران، چه هست چالش‌های اصلی چه هست؟ ببینید در ایران هرچند که سرطان ریه اولین عامل سرطان مرگ و میر در سرطان ها نیست و بیشتر سرطان گوارشی هست، ولی می‌بینیم که ما تعداد افرادی که در اثر سرطان ریه فوت میکنن رو به افزایش هست و حتی پیش بینی شده که طی سالهای آینده این پیشرفت بیشتر و بیشتر هم بشه. این افزایش بیشتر برمیگرده یکی به تعداد مبتلایان. خب سیگار خیلی تغییر پیدا نکرده به عنوان اولین عامل، ولی عوامل دیگه مثل آلودگی‌های هوا بسیار مؤثر است. ما روزهای سالمی تقریبا در سال گذشته نداشتیم، این خیلی مؤثر است. آلودگی‌های محیط کار در کشورهای دیگه خیلی رگولیشن ها و در واقع قوانین بسیار سختی هست برای اینکه آلودگی در محیط کار نباشه، اما در کارگاه‌ها و کارخانجات ایران اینها رعایت نمیشه. نکته دیگه آرسنیک هست که مشخص شده اگر در غذا یا آب افراد باشه میزان سرطان ریه رو بالا میبره. ایران کاری که کرده دولت ایران مثل مسئله اشتغال که برای اینکه اشتغال رو بالا ببرن، ریت اشتغال رو، تعریف اشتغال رو تغییر دادن، در مورد آرسنیک هم کاری کردن، اومدن استاندارد مجاز آرسنیک در برنج‌های وارداتی رو بالا بردن و همین باعث شده بیشتر وارد بشه. و نکته دیگه در مورد مرگ و میر ناشی از سرطان ریه مسئله تشخیص هست که در تشخیص متاسفانه در ایران به دلایل متعدد، یکی ناکافی بودن تکنولوژی برای تشخیص‌های این گونه سرطان‌ها و دیگه درمان‌های خانگی که با سرفه یا علائم تنفسی مردم کمتر به پزشک مراجعه می‌کنن به دلیل هزینه‌های بالا یا وجود طب سنتی و اسلامی و بقیه زمانی مراجعه می‌کنن که در واقع دیگه تشخیص به جایی رسیده که امکان مرگ و میر بسیار بالا هست و درمان بسیار سخت شده. دکتر محمد کاظم عطاری، سپاسگزارم که تشریف آوردید. سلامت باشید. رژه افتخار جامعه دگرباشان امروز برای 25مین سال متوالی در شهر تل‌آویو اسرائیل برگزار شد. این بزرگترین رژه این گروه در خاورمیانه است و بیش از 100,000 نفر در اون شرکت کردند. بابک اسحاقی گزارش میده. اینجا تل‌آویو در مرکز اسرائیل در ساحل این شهر هستیم، جایی که بیش از 100,000 نفر از جامعه LGBT ها در اینجا جمع شدن تا سالگرد
دوباره بازگشایی این فستیوال را جشن بگیرن. همانطوری که در پشت سر من میبینید هزاران نفر در یکی از خیابان‌های بسیار بسیار مشهور تل‌آویو در رفت و آمد هستند. این بزرگترین فستیوال و راهپیمایی جامعه LGBT در خاورمیانه هستش. با اینکه اینجا جشن و سرور برقرار هستش، اما آنچه که در خاورمیانه میگذرد این چنین نیستش و یکی از بدترین مکانها برای زندگی این جامعه خاورمیانه هست. کشورهایی مانند مصر، عربستان، ایران، افغانستان و کشورهای حاشیه خلیج فارس اجازه فعالیت و اجازه آشکار کردن همجنسگری را در کشورهاشون نمیدن. حتی در کشوری مانند یمن همجنسگرایان را اعدام میکنن. اما همانطوری که میبینید این جامعه ساکت نمیشیند و امروز در اینجا این فریاد خودشون را در رابطه با اینکه باید که از آزادی برخوردار باشند و با آنها مانند دیگر شهروندان در کشور در هر جایی که هستن رفتار بشه، امروز به خیابان‌ها اومدن و فریاد حقوق بشر و تساوی حقوق یکدیگر را فریاد میزنند. بابک اسحاقی گزارش میداد. برنامه رو با تصاویری از آسمان دودی نیویورک مثل دیروز به پایان میبریم. احتمالاً در جریان هستید آتش‌سوزی‌های گسترده در شمال شرقی کانادا باعث آمدن این دودها به شمال شرقی ایالات متحده آمریکا هم شده. شهر نیویورک در حاله از دود فرا گرفته. اینجا در واشنگتن دی سی هم آسمان کم و بیش دودی هست. بسیاری از مقامات محلی در شهرها و ایالت‌های مختلف شرقی آمریکا از مردم خواستن تا جای ممکن است خانه‌ها بیرون نرن. اداره هوانوردی فدرال آمریکا FAC هم گفته شماری از پروازها به شهر نیویورک رو به دلیل دود ناشی از آتش‌سوزی جنگل‌ها در کانادا به حالت تعلیق درآورده.